مرگ خاموش، سرنوشت عجیب دارها از تا مرگ‌های مرموز. با من همراه باشید تا سرنوشت 10 معروف رو بررسی کنیم. سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز کانال مدیاورس. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من حسنم و توی این ویدیو میریم به دومین قسمت از سینما مثبت 18. توی این ویدیو با همدیگه مرگ 10 معروف دنیا رو بررسی میکنیم. هرچی جلوتر بریم ستارهای معرفی شده هم معروفتر میشن. پس این ویدیو رو به هیچ عنوان از دست ندید که سرنوشت این ستارها داستان بسیار عجیبی داره. با من تا آخر این ویدیو همراه بمونید، اما قبلش حتما یه لایک به ویدیو بدید، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. شماره 10 ما تینا فیلدزه، یک بازیگر معروف 24 ساله که بعد از افشاگری هایی که در مورد آزار و اذیت‌های که براش اتفاق افتاده بود صحبت کرد، به طرز مشکوکی از دنیا رفت. اینکه این بازیگر دقیقاً به چه دلیلی از دنیا رفت هیچ وقت مشخص نشد، اما اون در سالهای آخر عمرش دست به افشاگری در مورد چند تهیه کننده بزرگ و چند بازیگر معروف زده بود. اون در چند مصاحبه‌ای که آخره عمرش داشته گفته که در زمان فیلمبرداری مورد و قرار گرفته. خیلی جالبه که یه بازیگر پورن اون هم در زمان فیلمبرداری مورد جنسی قرار بگیره. باید بگم همین چند سال پیش یکی از تهیه کننده های بزرگ این صنعت که رئیس شرکتی به اسم بنگ بروس هم هست، از طرف یکی از بازیگرای معروف زن این صنعت به تنسی متهم شد. اما داستان چی بود؟ این بازیگر گفته بود این تهیه کننده زمانی که پشت دوربین در حال فیلم برداری بوده بدون اجازه به اندامش دست داده، در صورتی که همچین چیزی توی قرارداد نبوده و اون ناراضی بود. حالا جالب اینجا که واقعا همین تهیه کننده رو دادگاهیش کردن، اما چیزی که در آخر نشریه‌ها منتشر کردن گفتن که تینا فیلدز کرده. اما باز هم این مرگ بسیار مشکوکه. این موضوعات نشون میده که چه مافیاهای قدرتمندی پشت این صنعت کثیف و پولساز در حال فعالیتن. شماره 9 ما ستاره 20 ساله اولیویا نواست. این ستاره بعد از 2 سال فعالیت توی این صنعت به دلیل عفونت سپلیس از دنیا رفت. اما قبلی که به سرنوشت تلخ این دختر بپردازیم، بذارید در مورد مرگ مشکوک اون صحبت کنیم. باید بگم طبق سندی که از پلیس کالیفرنیا لو رفته بود، در این سند گفته شده بود که در زمان پیدا شدن جسد اولیویا 12 ساعت از مرگ اون گذشته بوده. نکته جالب اینجاست که اون از کمر به پایین برهنه بوده، اما اینها هم نکته عجیب ماجرا نیست. در واقع نکته عجیب اینجاست که اون کبودی‌های بسیار زیادی روی بدنش داشت. اما باز هم پزشکی قانونی دلیل مرگ این بازیگر رو سپسیس اعلام کرد. اولیویا نوا توی خانواده بسیار فقیری بزرگ شده بود. اون 90% از درآمدش رو به خانواده‌اش میداد. در واقع اون به غیر از خودش 2 خواهر و 1 برادر داشت که اونها با مادرش بدون پدر زندگی می‌کردن و تمام هزینه این بچه‌ها و مادرش خرج تحصیل و خورد و خوراکشون با اولیویا بود. به طوری که بعد از مرگ اولیویا دوستان این بازیگر و یه سری از بازیگرای پورن یه سری کمپینی رو اندازی کردن تا کمک‌های مالی برای خانواده اون جمع‌آوری کنن که موفق هم شدن و حدود $8000 کمک‌های مالی برای خانواده اولیویا جمع‌آوری شد. متأسفانه اولیویا در طول 20 سال زندگیش فقط یک دوست پسر داشت که 4 سال با اون در حال رابطه بود و این پسر متأسفانه به هروئین اعتیاد داشت و درست 2 روز قبل از تولد اولیویا کرد و از دنیا رفت. دوستان به نظر شما آیا این موارد باعث میشه که اون کرده باشه یا واقعا اون به دست افرادی که توی این صنعت فعالیت می‌کردن به قتل رسیده؟ شماره 8 ما سوفیا لئونه است، دختر زیبایی که درست وقتی 18 ساله شد و به سن قانونی رسید بلافاصله وارد این صنعت شد. اگه ویدیوی اول سینما مثبت 18 که راجع به زندگی لانا روزوود رو دیده باشید، اونجا گفته بودم که اکثر بازیگرایی که در سن کم یا در سن 18 سالگی وارد این صنعت میشن در واقع همگی رویای پولدار شدن و معروفیت دارن و در واقع نمیدونن چه چیزی در این صنعت انتظار اونها رو میکشه و سوفیا درست جزء همین دسته بود. سوفیا لئونه هم به خاطر همین موضوع در سن 18 سالگی وارد این صنعت شد. اما در ماه مارس سال 2024 جسد این دختر 26 ساله در آلباکورکی نیو مکزیکو در منزلش پیدا شد. اون کرده بود و دلیل چیه اون هم مصرف بیش از حد مواد مخدر و قرص‌های آرامبخش اعلام شده بود. اما همه چیز جایی بود که مادر سوفیا گفت اون با یک کارگاه خصوصی فهمیده بود که دخترش از افسردگی حاد رنج میبره و افکار داره. اگه فکر میکنید پورن خیلی لذت بخشه، پس صبر بکنید تا ویدیوی وقتی تموم میشه رو براتون بسازم. این ویدیو رو از روی یه مستند 2 قسمتی به اسم افتر اند میسازم که در مورد بازیگرهایی که از این صنعت بازنشست شدن و حالا میان و جلوی دوربین رازهای کثیف این صنعت رو برای ما بیننده ها صحبت میکنن.
اما برسیم به شماره 7، یه بازیگر مرد که به شدت توی این صنعت معروفه. جردن اش، بازیگر مرد 42 ساله‌ای که تا زمان فعالیتش توی 1800 فیلم نقش آفرینی کرده بود. اما سفر جردن سال 2016 تموم شد. جردن سال 2016 فهمید که به یک تومور مغزی از نوع سرطانی، اون هم به شدت حاد مبتلاست و چند سالی بیشتر زمان نداره. در نهایت جردن در سال 2020 در یک آسایشگاه در کنار دوستان و خانواده‌اش از دنیا رفت. اما چرا جردن اش توی این لیست قرار گرفته؟ دلیلش نکات جالب زندگی جردن اشه که بسیار عجیبه. حتما خوب گوش بدید تا شما هم مثل من تعجب کنید. همونطور که اشاره کردم، جردن اش بیش از 1800 صحنه توی فعالیتش بازی کرده بود. جالبه که بدونید اون 40% از حقوق ماهیانش رو به کودکان بی‌سرپرست و مؤسسه‌های خیریه اهدا می‌کرد. نکته جالب اینجاست که اون در وصیت‌نامه‌اش اعلام کرده بود که تمام ثروت و ملک و املاکش رو یک مؤسسه خیریه به اسم خودش راه‌اندازی بکنن و باقی ثروتش رو هم به کودکان بی‌سرپرست اهدا بکنن. به شخص خود من تحت تاثیر قرار گرفتم. رست ان پیس و در آرامش بخواب جردن عزیز. اما برسیم به شماره 6، یعنی داکوتا اسکای. داستان داکوتا واقعا عجیبه دوستان. اون در 6 سال فعالیتش 300 فیلم بازی کرد و به خاطر قد و قامت نسبتا کوتاهش در بین تهیه کننده‌ها و شرکت‌های این صنعت بسیار پرطرفدار بود. اون بدون پدر بزرگ شد و همراه مادرش زندگی می‌کرد. مادر اون یک زن الکلی بود و به شدت پرخاشگر بود، به طوری که بعد از مدتی که پرخاشگری‌های مادرش زیاد شد، داکوتا به خونه مادر بزرگ و پدر بزرگ پدریش رفت تا باقی عمرش رو با اونا زندگی کنه. مدتی بعد، زمانی که داکوتا به سن قانونی رسیده بود، با یک پسر آشنا میشه، از اون باردار میشه و با همون هم ازدواج میکنه. اما متاسفانه بعد از خیانت همسرش به داکوتا فرزند رو سقط میکنه و از اون هم جدا میشه. 2 ماه بعد مادر داکوتا به دلیل مصرف بیش از حد مشروبات الکلی از دنیا میره. اما متاسفانه اتفاقات غمگین برای این دختر تمامی نداشت. درست در اواخر سال 2019 پدر و مادر بزرگ خودش رو به دلیل کرونا یا همون کووید 19 از دست میده و رسما تنها و بیکس میشه. اون به خاطر تمام این اتفاقات به مصرف مواد مخدر و قرص‌های آرامبخش رو میاره. اعتیاد داکوتا اونقدر زیاد بود که اون 6 بار ترک کرد، ولی باز هم به سوی مواد مخدر برگشت. شاید باور نکنید، اما اون نسبت به قد و قامت کوتاهش به شدت پرخاشگر بود، به طوری که اون یک بار با چاقو دوست پسرش رو زده بود و به خاطر همون هم دستگیر شده بود. حتی به گفته نزدیکان داکوتا در اواخر زندگیش اون فکر می‌کرد که توسط نیروهای شیطانی تسخیر شده و سایه‌هایی سعی دارن که اون رو بکشن. اون بعد از اینکه کسی رو نداشت داخل یک ون زندگی میکرد و مدتی بعد هم درون همون ون پیدا شد. دلیل مرگ اون اعلام شد چون اون به طور آگاهانه بیش از حد مواد مخدر و قرص‌های آرامبخش مصرف کرده بود. برسیم به شماره 5 ما، یعنی داهیلا اسکای. اون سال 2011 وارد این صنعت شد و تا سال 2021 هم توی همین صنعت بود و بیش از 600 فیلم بازی کرد و 1000 فیلم رو هم کارگردانی کرد. شاید باور نکنید، اما اون به شدت توی این صنعت موفق بود، به طوری که بارها و بارها عنوان بهترین دنیا رو از آن خودش کرد. اما اون در سن 31 سالگی دچار یک افسردگی بسیار حاد و شدید بود. شاید باور نکنید، بازیگری با این پیشینه و با این ثروت تقریبا همه چیش رو باخته بود و توی یک ماشین زندگی میکرد. اما سال 2020 همه چی برای داهیلا تموم شد، جایی که اون فهمید به سرطان سینه پیشرفته مبتلاست. درست 1 سال بعد داهیلا در حالی که اون به سر خودش شلیک کرده بود توی ماشینش پیدا شد. بعد از کلی تحقیقات پلیس اعلام کرد که این یک بوده و هیچ اثری از این که کسی دیگه‌ای توی این ماجرا دست داشته باشه نیست. اینطور که به نظر میرسه داهیلا به خاطر اینکه پول درمان خودش رو نداشت، رو آخرین راه اشاره برای خودش دیده بود. اما برسیم به یکی از عجیب‌ترین های این لیست، بازیگر معروف به اسم بیل بیلی. دوستان، این بازیگر یک ارتشی بازنشسته بود و به خاطر خدمتایی که توی افغانستان کرده بود جانباز شده بود و به خاطر همین جراحات هم اون رو از خدمت بازنشست کرده بودن. اما اون به طور عجیبی وارد شده بود، به شدت هم معروف بود، طوری که تمام سالی که فعالیت میکرد جز 15 بازیگر برتر دنیا قرار داشت. بیل بیلی ما نه افسرده بود، نه شکست خورده بود، نه بی پول بود. در واقع دلیل مرگ اون بسیار عجیبه دوستا. بیل بیلی سال 2019 به همراه دوست دخترش که اون هم یک بازیگر به اسم AJ اپلگیت هست، برای شرکت در یک مراسم به اسم اکسپو، اگه اشتباه نکنم، که یک مراسمیه که بازیگرهای
با طرفدارانشون دیدار میکنن به شهر مکزیکو سیتی رفته بود. اما درست صبح این مراسم اون ساعت 7 صبح بیدار میشه و شروع میکنه به تکیلا خوردن. اون اونقدر تکیلا خورده بود که دیگه نمیتونست روی پای خودش بایسته. دوست دختر اون تصمیم میگیره تا اون رو به اتاق ببره، اما در همون لحظه آسانسور خراب بود و اونها سعی میکنن تا از پله‌ها به بالا برن. درست در طبقه 4 تعادل بیل به هم میخوره و از بین نرده‌ها سقوط میکنه. بیل بیلی بعد از سقوط از طبقه 4 به خاطر جراحاتی که به بدنش وارد شده بود تنها ساعتی بعد از دنیا رفت. اما پلیسا به مرگ اون به شدت مشکوک بودن. اینکه چرا درست همون لحظه آسانسور خراب بوده، یا اینکه چطور میشه مردی بالغ بتونه از بین نرده‌ها سقوط بکنه و نتونه خودش رو نگه داره، و اینکه چرا وقتی دوست دخترش کنارش بود و حال اون رو میدونست اون رو نگه نداشته بود. اما در نهایت پلیسا با دیدن فیلم دوربین مداربسته فهمیدن که این خود بیلی بوده که از اونجا سقوط کرده و دوست دخترش هیچ تقصیری توی ماجرا نداره و اینطوری شد که اون از دنیا رفت. شماره 3 ما یکی از معروفترین بازیگران این صنعته، یعنی جسی جین، بازیگری که تا الان هر آنچه که خواسته رو به دست آورده. به جرئت میشه گفت تقریبا هیچ جایزه و دستاورد و موفقیتی توی این صنعت نیست که جسی جین اون رو به دست نیاورده باشه. اون جزو ستاره‌های معدود این صنعت بود که به سینمای هالیوود هم راه پیدا کرده بود. اون توی کلی فیلم و سریال هالیوودی بازی کرده بود که آخرین نقش آفرینیش به سریال انتوراژ اثر معروف شبکه HBO برمیگرده. جالب بدونید سال 2000 جسی جین یک پسر به دنیا آورد و این پسر الان 24 سال سنشه. اما نکته جالب اینجاست که بدونید این پسر برخلاف مادرش از افسردگی حاد رنج میبره و دلیل این افسردگی هم چیزی نیست جز شغل مادرش. جسی جین سال 2017 خودش رو از این صنعت بازنشسته کرد، اما سال 2019 دوباره به این صنعت برگشت، اما این بازگشتی کوتاه بود. در واقع اون از چیزی رنج میبرد که بیشتر بازیگران از اون رنج میبرن، یعنی اعتیاد، اون هم از نوع هروئین. در نهایت در 24 ژانویه 2024، یعنی همین چند ماه پیش، جسی جین دوست پسرش در اوکلاهاما پیدا شد. دلیل مرگ این دو نفر اووردوز بر اثر مصرف بیش از حد هروئین اعلام شده بود. به نظر من هیچ بعید نیست که در آینده بشنویم که پسر جسی جین هم به سرنوشت مادرش دچار شده. اما شماره 2 و دوباره یک دیگه از آگوست ایمز، بازیگری که مرگش دنیای رو دگرگون کرد. واقعا نمیدونم از زندگی سختش بگم یا از سرنوشتی که اون بهش دچار شده، اما باید بگم اون بدون مادر بزرگ شده. اون به همراه پدر و پدر بزرگش زندگی میکرد. متاسفانه اون تا سن 12 سالگی بارها توسط پدر بزرگ خودش مورد قرار گرفته. اون وقتی به پدرش این حرفا رو میزد، پدرش اینا رو باور نمیکرد و در نهایت با دخالت‌های پدر بزرگش اونا آگوست رو از خونه بیرون کردن و آگوست مجبور شد درست توی سن 12 سالگی که از خونه بیرون انداخته بودنش به یک مرکز مراقبت از کودکان بی‌سرپرست بره. آگوست زمانی که نوجوان بود کلی شغل رو تجربه کرد، از پرستاری کودکان گرفته تا مراقبت از اسب و پیشخدمتی رستوران. اما در نهایت اون سال 2019 وارد این صنعت شد و تهیه کننده های بزرگ این صنعت فهمیده بودند که آگوست ایمز ستاره بعدی این دنیاه. اما باز هم پول و معروفیت درمان درد آگوست ایمز نبود. طبق گفته شوهرش اون چپ‌ها به خاطر اینکه دوران کودکیش رو به یاد می آورد نمیتونست بخوابه و به اون حمله عصبی دست میداد. به خاطر همین هم آگوست مجبور بود تا کلی داروی آرامبخش مصرف بکنه تا بتونه فقط چند ساعتی رو بخوابه. اما همه چیز از یک روز معمولی آغاز شد، جایی که یکی از شرکت‌هایی که آگوست با اونها کار می‌کرد با آگوست میگه که اون باید در یک صحنه بازی بکنه، اما اون این صحنه رو رد کرده بود. دلیل این موضوع این بود که مرد بازیگر روبرو یک بازیگر گرا بود. آگوست بعد از این موضوع یک توییت منتشر میکنه و از تهیه کننده ها انتقاد میکنه. اگه میخواید بدونید چرا آگوست ایمز با یک بازیگر گرا وارد یک صحنه نشد، باید بگم بازیگرهای مرد هم بیشتر از بازیگرهای زن در خطر بیماری‌های مثل ایدز یا هپاتیت هستن. به خاطر همین هم بازیگرهای زن وارد بازی با بازیگرهای مرد گرا نمیشن. اما واکنش‌ها در توییتر از طرف جامعه همگان اونقدر زیاد بود و اونقدر اون رو تهدید کردن و از جایی که ما میدونیم آگوست مشکل افسردگی هم داشت، تمام این موضوعات روی هم جمع شد و باعث شد که اون کنه. این بازیگر در سال 2017 زمانی که خودش رو کرده بود توی منزلش پیدا شد. اما برسیم به شماره 1 این لیست، جدیدترین بازیگر معروفی که کرده، یعنی کیگنی لین کارتر.
بازیگر بسیار معروفی که جزء نمادهای این صنعت حساب میشه. باید بگم کیگنی درست مثل جسی جین تمامی موفقیت‌ها، جوایز و دستاوردهای این صنعت رو به دست آورده بود. اگه به تصاویر کیگنی که در شبکه‌های اجتماعی از خودش منتشر کنه نگاهی بکنید، اون همیشه میخنده و حالتی شاد داره، اما اون متاسفانه درگیر یک افسردگی بسیار حاد و شدید بود. کیگنی در زمان مرگ 36 سال بیشتر نداشت و در روزهای آخر عمرش هم مربی رقص باله بود و از بازنشسته شده بود. اما به طور ناگهانی در 15 فوریه 2024 یعنی همین چند ماه پیش اون در حالی پیدا شد که اون یک گلوله به خود شلیک کرده بود. مرگ این بازیگر باعث شد تا روند بازیگران این صنعت به بیشترین حد خودش در چند سال اخیر برسه، به طوری که انتقادات و نظارت به شبکه‌های پورن به شدت افزایش پیدا کرده، به طوری که در طی سال‌های اخیر بیشتر بازیگرای یا میکنن یا به خاطر مصرف مواد مخدر اووردوز میکنن. این موضوعات نشون میده که چیزی که ما توی فیلم ها میبینیم کاملا مصنوعیه و اگه سری به زندگی این بازیگرها بزنیم میبینیم که اونها دوران کودکی و زندگی بسیار سختی داشتن. خب دوستان، اگه هنوز ویدیوی 10 فیلم ترسناک واقعی و ویدیویی که چرا رستگاری در شاوشنگ بهترین فیلم دنیا نیست رو ندیدید، همین الان برید و این دو ویدیو رو هم توی کانال تماشا کنید. اگه از این ویدیو لذت بردید حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا من هم انرژی بگیرم. تو این روزها خیلی مراقب خودتون باشید عزیزان و تا درودی دوباره، خدا یار و نگهدارتون.